national anthem of... دوستان عزیز ارجمند برمیگردیم با شروع رقابت دسته یکچین فوتبال کشورمون در سفر مقابل فیلیپین و این بازی دور دوم است. خاطرسان میشویم که تیم ملی فوتبال کشورمون بازی اول رو در مرحله گروهی بازی‌های انتخابی ماه مارس مقابل تیمور شرقی در دوشنبه برگزار کرده بود و با حساب مینیمالی 1-0 فوتبالبازان کشور با گل زده وحدت حنانوف در دقایق اول رقابت دستبالا شدند و صاحب 3 گل گردیدند. حالا در این گروه دسته یکچین تاجیکستان و فیلیپین هر دو هم 3 امتیازی دارند که مقابل کامبوجا هنرنمایی کردن. امروز در رایت اساسی زویر جورابویف، منوچر سفاروف، امادونی کامالوف و شروانی محبتچویف هستند و قسمان فوتبالبازان تیم ملی رو سرمربی دسته گلا شکلات ایواز کرد، یعنی هیئت پرقوت تیم ملی کشورمان رو امروز به میدان آورد و همه چیز آماده است برای شروع رقابت. دوستان عزیز از مرکز میدان فوتبالبازان ما بازی را شروع کردند. بازیگران تاجیک با لباسهای سفید بازی میکنند و فیلیپینی ها صاحبان میدان با لباسهای کبود هستند. ضربه کنجی برای صاحبان میدان ساندرو ریس در نزد توپ. یک پرتاب رستام یکیموف اینجا از دروازه بیرون اومد ولی و توپ رسید بازیگر دسته فیلیپین. محافظتگری مرکزی این دسته جفرسون تابیناس. بازیگر دسته گیوترس لوخی آلمان نه ضربه رو بازیگر رقم 7 جون میکند و پهلوی دروازه کمک میکند، اما رستم یکیموف دوباره برای بازگشتن به مرکزی دروازه امکانیت پیدا نکرد و بازیگران فیلیپین حساب را باز میکنند و محافظتگران ما هم فارغبالی کردند در همین گونه حالت. بازیگر رقم 10 بیورن کریستنسن حساب را باز میکند. به تعجب میکنیم ضربه هولتمن خیلی خفناک بود، تو با تیر دروازه رسید و ببینید که محافظتگران ما در مقابل یک بازیگری دسته فیلیپین امکان پیدا نکردند که او را یعنی موقع او را محکم کنند. زویر جورابویف و وحدت حنانوف اینجا نزدیکتر بود باز احتم نظرف. برای ما البته نافهم است، شاید اونجا سخنهای قبیح بود بازیگری دسته فیلیپین. جورابویف امکانیت برای فوتبالبازان ما، حالا ضربه از مسافه دور و گل حساب 1-1 دقیقه 30 رقابت و اشتباه دروازه‌بان فیلیپین کوین رایا مندوزا باعث بر اون میشود که فوتبالبازان ما حساب را برابر کنند. شروانی محبتچویف در وقتی درکاری در لحظه درکاری ضربه را انجام داد جانب دروازه فیلیپین و حساب برابر می شود. به تعجب میکنید اشتباه هم از جانب فوتبالبازان دسته فوتبالبازان خط دفاعی دسته فیلیپین و هم دروازه‌بان صورت گرفت و این گونه حالت از سوی دروازه‌بان‌ها خیلی زیاد اتفاق می‌افتد. حتی در چمپیونات تاجیکستان هم بارها ما شاهد همین گونه حالت شدیم. ضربه شروانی محبتچویف راست جانب دروازه‌بان بود ولی بنابر سبب آنکه دروازه‌بان نتوانست توپ را نگاه دارد، توپ از میان پای‌های او وارد دروازه شد و حساب برابر گردید در زودترین فرصت. وضعیت خفناک هست، بازیگران بسیار خوب هنرنمایی کردند و این حالت رو برطرف نمودند. اینک امادونی کامالوف، پرویزجان عمربویف پس به کنار راست میدان همراه رو ادامه میده شهرام سمیف. زود احسان پنجشنبه فرصت برای احسان و اینجا دوباره چی شروع میکنه؟ پنالتی به دروازه دسته یکچین فیلیپین. دوستان عزیز ضربه 11 متره تعیین میکند داور ایرانی حسن اکرمی بعد از آن که پرتاب شهرام سمیف را احسان پنجشنبه قبول کرد و در این وضعیت شما دیدید که
احسان را چگونه از پای افزونید؟ بیاید توجه میکنید با لحظه تکرار سمیر زود احسان را مشاهده کرد، توپ را با او ارسال نمود. اینجا رسش احسان به توپ بود و محافظتگری دسته فیلیپین ژوزف نیهولم او را از پای افزونید و حالا کارت زرد با محافظتگری دسته فیلیپین نشان میدهد داور ایرانی و ضربه پنالتی تعیین میکند. سوال اساسی همین است که ضربه پنالتی رو بازیگری ما ایشو کرده میتواند یا نه. ما امید داریم که پرویز جان عمرباف که حالا در نزد توپ است این کار را انجام میده. این بهترین شانس است. ضربه پنالتی. It was not outside the box. It looked like on the replay it was outside the box. بابا توجه میکنیم با بازیگران احتیاطی دسته فوتبال کشورمان هم انتظاری ضربه پرویز جان عمرباف هستند. در یک هجوم خیلی که در یک هجوم قرار دارند و هم چشم دوزیم با ضربه پرویز جان عمرباف. به توجه میکنیم دوباره اجازه میدهد ضربه عمرباف و گل. حساب 2-1 میشود. بیننده عزیز از ضربه پنالتی پرویز جان عمرباف دروازه دسته فیلیپین را رهنا میکند و با حساب 2-1 در دقیقه 42 ما پیصف میشویم. یا توجه میکنیم ضربه به کنج راست دروازه کوین رایا روان شد و دروازه‌بان هم امکانیتی برگردوندن این ضربه را پیدا نکرد. پرویز جان عمرباف گل 11 او در حیاتی تیم ملی فوتبال کشورمان است. از سال 2015 پرویز جان عمرباف در حیاتی دسته یکچین فوتبال کشورمان بازی میکند. فوریه و در حالا این کنیم برای تلویزیون ما ماباشوف این کنیم پس دهی هست. ماباشوف پاس میدهد با مادامی کامالوف در چرخه دسته فیلیپین این کنه برای بازیگران ما. کامالوف اندکی بلندتر میزند ضربه را ولی بسیار موقعیت خوب داشت. مادامی کامالوف خیلی فرصت خوب بود ولی ضربه بازیگری تیم گلگوهر ایران و یکچین تاجیکستان اندکی بلندتر بود. بار دیگر توجه میکنیم پرتو باستن خوب بود با استفان هالتمن. خوزد میکنیم برای سیبانی مایدون پرتو انجام میشد با جریمه گل. یکیموف اینجا این حالت را برطرف کرد اما حمله به دروازه‌بان ما بود. دوباره هم این لحظه را بسیار خوب پای بود. حسن اکرمی دوباره گوسی امروز هم از جمهوری ایران است. حسن اکرمی رفری فیفا میباشه. بیننده عزیز ببینید یکیموف خیلی خوب حرکت کرد ولی با او فیشو رو وقت بازیگری دسته فیلیپین اصلا میخواد که با از پای رفت. خیلی خوب بازی کرد دوستان. یکیموف ببینید ضربه که اجرا شده از جانب اندره لیپولد با یک حرکت خوبی در زمان منجر پاس شد. هرچی بیشتر باید فوتبال‌ها ما مجبور کنند که بازیگران فیلیپین در نیمه میدان خود با توپ بازی کنند. یعنی امکانی به نیمه میدان ما گذاشتن اومد. یعنی اینجا اشتباه از جانب بازیگران ما با این با گل آوردن میرساند. دقیقه 79 رقابت. خیلی اشتباهی دقیقاً نمیدونم کدام بازیگر بود. و امکان شد با بازیگران فیلیپین که اونها حساب بازی رو برابر کنند در دقیقه 79 رقابت.
کریستنسن بازیگر رقم 10 موفق می شود دوبل در حساب این فوتبال حساب 2-2 دوستان عزیز به توجه بکنیم ضربه از جانب دروازه‌بان کوین رای مندوزا آغاز شد تو به پای فتح‌الله علیزاده رسیده است و بعدا جانب بازیگر رقم 10 رفت دو ناگهان به پای فتح‌الله علیزاده رفت در قوت دوم سراول بازیگر ما نتوانست این ضربه رو برگرداند بعدا با یک رسش تو به پای فتح‌الله علیزاده رفت کردن این ضربه ارتباط خیلی بلندی اون وضعیت بسیار خفناک تو برون شد از جای مگاه کمالف امیربک جورابویف و صدای اشتکی داور از انجام بازی دور دومی گروهی بازی انتخابی جام آسیا 2027 در یک میدیت نتیجه مساوی 2-2 برای تیم ملی ما در سفر مقابل فیلیپین تا یک اندازه نتیجه خوب هم هست هرچند ما برتری رو داشتیم ولی از دست دادیم